Hello everybody، چطورین بچه ها؟ خوش اومدین به یه ویدیو دیگه از چنل میلاد ولف. توی این ویدیو داستان چیه؟ مثل همیشه داستان اینه که اومدم یکی از فایلمو بهتون یاد بدم که برید عشق کنید کارش انجام بدید. حالا این ویدیو رو میگم درباره چیه، بعدش داستانش رو قبل از دیدن این ویدیو مثل همیشه لایک، کامنت، ساب به هیچ عنوان نشه فراموش. میخوامتون سنگین عشق منی. پس آماده ای بریم سراغ ویدیو؟ آره؟ بریم سراغ ویدیو. من توی ویدیوهای قبلی اومدم بهتون یه داستانی یاد دادم که چطور بتونی این سیستم مولتی کاراکتر 5M سرور ES Extended جدید رو تک کاراکترش کنی، یه کاری بکنی که بتونه راحت اسپام بشه، دیگه نیاز نشه باشه که چند تا کاراکتر انتخاب کنه. حتما اومدم بهتون اینو دادم. حالا اومدم روی یه بیس قدیمی هم بهتون اینو یاد بدم که بریم سراغ سیستم‌های جدید. پس بریم سراغ کار ببینیم چیه. اول از همه من چیزی که میخوام بهتون نشون بدم و اول از همه من براتون سرور رو میارمش بالا تا ببینید در چه حاله. حالا مهم اینه که من میخوام چیکار کنم. اینه که من میخوام این تصویر رو، این مدل اسپان شدن رو تبدیلش کنم به، میخوام دقیقا به هم چیزی تبدیل بشه که میایم اینجا first name میلاد، last name wolf، نمیدونم date of birth، میایم اینجا میزنم 20، اینجا میزنم مثلا 200، کریتو میزنم، حالا میزنه 200 نبود بزنم، کریتو میزنم، کریت میشه دیگه. این هم میشه از کل پلیری که من دارم و به همین راحتی هم اسپان شد. نه براتون اسپان سلکتوری ورد نچه دیگه ای. اینو من اومدم بهتون یاد بدم این دفعه که بتونید یه همچین کاری با سورس های قدیمی که دارید و روشون کش اکتورز هست، یه همچین سورسی اسمش دقیقا نیمش اینجا میاد، اینا روش پاک کنی و اینا روش فعال بکنی. اومدم بهتون یاد بدم. پس با هم همراه باش تا ببینیم باید چیکار کنیم. اینه که من اینجا یه سورسی دارم، سورسم دیفالته ولی سورس خیلی قدیمیه، ES Extended نسخه 1.1 تقریبا همون فاینال ورژن 1 که داشت. اون دقیقا میخوام من چیکارش کنم. میخوام تنها کاری که باهاش میخوام انجام بدم اینه که ESX کش اکترز رو ازش پاک بکنم و یه سورس دیگه روش بندازم. حالا من نیاز به چیا دارم؟ من یه لیست براتون می‌نویسم این گوشه صفحه چیه داخلش، اینه که آقا نوشته چه سورسایی نیازه که تغییر کنه و براتون کل این سورس ها رو با اسمشون میذارم زیر دیسکریپشن که داشته باشید. وقتی که شما کش اکترزی که میگم براتون اینه کش اکترز، وقتی که شما سورس کش اکترز رو دارید، این به صورت دیفالت توی هر جنگ که برید دربارش بخونید روی یه سری از سورس های شما میاد تاثیر خاصی میذاره. پس شما باید اون سورس ها رو همه رو به حالت اولیه برگردونید. بخوام بگم تکی تکی بشینید عوضش کنید واقعا فشار میاد بهتون، به خود منم فشار میاد چون این خیلی چرت و پرتیه. پس سورس ها رو به صورت آماده میذارم اون پایین عین خود من جلو برید. مرسی از همتون. بریم سراغ ادامه کار. اول چی ما نیاز داریم اینه که کش اکترز رو من میام کاتش میکنم، میذارمش تو دسکتاپم باشه. اینجا من پیستش میکنم. من دیگه اینجا چیزی به نام کش اکترز ندارم. دومین چیزی که من اینجا نیاز دارم عوض کنم چیه؟ ES underline extended. چیه داستانش؟ اینه که اینو اگه من برم داخلش توی قسمت fx manifest.lua ورژن 1.1 من دارم ورژن 1.1 رو براتون تغییرش میدم. اینجا من میام اینو کامل برش میدارم، کل ES extended امو و open folder location میکنم و اینو برش میدارم میذارمش داخل این قسمت. سومین چیزی که من باید عوض بکنم به نظرتون چیه؟ ما 4-5 مدل بیس داریم. اوکی، باید این 4-5 مدل بیس کاملا تغییر کنه. 4-5 مدل سورس بیس مختلف داریم. یکیشون واسه این مورد میشه ESX Cache Actors، یکیشون میشه ES Underline Extended، یکی دیگه شون میشه چی میشه Identity. این هم میشه سومین سورس که من باید اینجا عوض کنم. و سورس بعدی سورس اسنشیال مود، این هم دوباره میشه جزء سورس بیس هایی که من دارم و اینم دقیقاً باید تغییر کنه. اینم میذارمش اینجا. سورس بیس دیگه ای فعلا نه فکر نمی کنم داشته باشی. حالا من میام چیکار میکنم؟ یه نیو فولدر من داخلش میسازم به نام فیکسل. دورش هم یه کروشه رو حتما بذارید که کل محتوایی که داخلشه همه اونا فقط تغییر کنه، کاری به بقیه چیزا نداشته باشه. اینو من بازش میکنم، میذارمش این گوشه و میام اینجا. یه لیست سورس براتون گذاشتم توی یه فولدر، توی یه لینک زیر دیسکریپشن ویدیو. حتما برید اینو ببینید. کنارش هم دکمه لایک و کامنت هم بزنید
که کامنت هم بذارین، هم من انرژی بگیرم، هم بریم جلوتر رو ببینیم دیگه چیا نیاز داریم. براتون من یه فولدر گذاشتم، میرید داخل اینجا چیزایی که براتون گذاشتم همه رو دانلود میکنید و اینجا پیست میکنید. من این 3 تا سورس هم براتون گذاشتم توی فولدری به نام نیو ریسورسز. میاد اینا رو همه رو ازم یه کپی میکنید و داخل فولدر فیکسدتون میاد اینا رو همه رو پیست میکنید. حالا من میام توی قسمت همون سروری که دارم، میام توی server.cfg ES6 کش اکترزمو اینجاست، میام من اینو کامل پاکش میکنم. حالا چیز دیگه که نیاز دارم چیه؟ هیچی دیگه، میام کامل سرور رانش کنم ببینم آیا میاد بالا یا چی. الان این کاملا اوکی شد و من دقیقا جایی که میخواستم بیام اسپان شدم. هیچ سورس خاصی هم به غیر از این 3-4 تا سورس تغییر ندادم. حالا به صورت مثال یه سری کانفیگ هم بهتون یاد بدم که اوکی باشه. ما یه ES Extended داریم. ES Extended چی میشد بیس اصلی سرور ما. سرور یه هسته‌ای واسه خودش داره که این هسته ما میشد ES Underline Extended. حالا ما اینا میذاریمش باید توی هر سروری یه هسته داشته باشه. هسته نداشته باشه به هیچ عنوان سرور سورس روش جواب نمیده. من میام توی قسمت config.lua اینجا من یه سری کانفیگ دارم. حالا از جمله چی کانفیگای عادی توی ویدیو قبلی هم بهتون یاد داده بودم. config.accounts مدل پولایی که ما داریم، مثلا یه بانک داریم، یه بلک مانی داریم، مگه مثلا بخوام بهش یه چیز دیگه هم اضافه کنم، میام اینجا یه این میذارم و اینجا مینویسم مثلا کریپتو، اینا هم براش مینویسم. الان من این جدید اضافه کردم. بعد account labels داریم، اسم اون اکانت یا اسم اون پولی که اضافه کردی چیه توی سرور. میام من دوباره مثلا میام اینو کپیش میکنم، اینجا پیستش میکنم، دوباره یک ها میذارم که اینا ردیفش اوکی باشه. اینجا مثلا کریپتو اینجا مینویسم، اینجا مثلا مینویسم پول موبایل، یه چیزی براش مینویسم مثلا. این میشه از این. پس این دو خط، این خط 4 و خط 5 متوجه شدید داستانش چیه. خط config.label یعنی چه؟ ما یه قسمت داریم به نام locals. اینجا چیکار میکنه؟ کل زبانایی که شما بیستون میتونه رو اون کار بکنه، بر مبنای اون کار بکنه، همه رو از دم نوشته. حالا مثلا نوشته en، نوشته di، نمیدونم دقیقاً کجا میشه، ولی مثلا یه سری جا رو نوشته با مخففه اون اسم مثلا کشوری که هست یا مثلا اسم اون زبانی که هست. من روی انگلیشم روی en گذاشته اینا. حالا شما دوست داشتید میذاریدش DECS این چیزا، یا مثلا خواستید شما یه سرورتون رو فارسی سازی کنید روی en میزنید کل این جلوی اینو فارسی مینویسید. مثلا کش مینویسید اینجا پول. با این سمت چپیه کار نداریم، چون این سمت چپیه چیزیه که توی برنامه نویسیتون خورده. سمت راستیه داستانش چیه؟ سمت راستیه چیزیه که شما اگه بخواید توی سرور ببینید اسمشو یه جایی براتون مینویسه. به طور مثلا من این کشه، اینجا هم نوشته کش، حال بماند که این اسم توی سرورشه، ولی این دقیقا میشه همون قسمت دوم ما، قسمت لیبل ما که دیگه میشه این، یعنی چیزی که توی سرور به شما نمایش داده میشه. حالا بعضی از چیزا هست اینطوری نوشته پرس، نمیدونم این دوتا رو زده ای تو پیک آپ، یعنی چه؟ مثلا من اگه بیام اینجا $1 پولو پرت کنم روی زمین، زده کش، یه دونه جا هم زده $1. اوکی، اینجا رو نظر بهش دقت کنید، پرس ای تو پیک آپ. به نظر خودتون داستان چیه؟ اینه که من اگه بیام اینجا و اینو ببینم ای توی این نوشته رنگش عوض شده، اینم اومده دقیقا رنگا رو عوض کرده. حالا برای مبحث رنگا یه شورت ویدیو درست میکنم که بتونید رنگا رو این تو عوض کنید. این میشه از داستانی که ما داریم. پس سعی کنید اینا رو بیشتر پاک نکنید، این وسط هم مثلا این اشکالی که داخلش هست و دورش رو پاک کنید که اشتباهی ایجاد نشه. یا مثلا میاد اینجا زده که یوریسایف نمیدونم چی فرام، اینا رو سعی کنید پاک نکنید. اینا یه تیکه جای واسه این که کد بخواد تشخیص بده یا یه نوشته یا خاصی برای شما بنویسه، یا مثلا بخواد برای شما یه متن رنگی رو ایجاد کنه. پس سعی کنید درست اینا رو فارسی سازی کنید اگه نیاز داشتید. این میشه از این داستان. حالا من یه ذره بزرگش میکنم. enable society و اینا که بغلش نوشته که خب هیچ، یه سریاش مال با سکشنه، یا مثلا اینجا مالی داستان دیگه نمیدونم اینجا دقیقا مال چه، دیزیبل وانتد لول مال اینه که پلیس نرفته دنبالت که این گذاشته تو روی ES6 قدیمی هست ترجیحاً. enable HUD هست، enable HUD که خب میشه HUD یا مثلا میشه صفحه دیسپلی عادی. یعنی چه؟ یعنی مثلا من اینو ای میزنم برش میدارم،
یه نگاه بندازید سمت راست بالا یه علامت پول هست، سمت چپ پایینم یه علامت وایس. حالا من که مثلا سوار ماشین بشم اینجا، واسه من یه سری جا میاد بالا مثل آب و غذا این داستان. اون حالا عکسش میذارم این گوشه باشه، شما ببینید حالا روی عکس اینا به این میگن HUD. حالا HUD دیفالت GTA چیه؟ 2 تا نوشته اون بالا مینویسه که ستاره ایه که مثلا پلیسا دنبالتن یا مثلا پول و اینا، تصویرش دقیقاً میاد اینجای صفحه. این میشه از این داستان. یه مکس پلیرز داریم، تعداد تکمیل پلیرامون چند تا میتونه باشه. یه نیبل دیباگ هم داریم که هیچ. من اینا رو بهتون نشون دادم. و این پیچک اینتروال، این میگه که مثلا هر چند دقیقه یک بار بهت یه سالری بده توی بازی. سالری چیه؟ جوین هر شغل یا ارگانی که باشی بهت مثلا حقوق شهروندی بهت میده. این میگه مثلا هر چند دقیقه یه بار باشه. 14 تا 60 ثانیه. این میلی ثانیه است. 60,000 میشه 60 ثانیه. اینجا مثلا 15 میلی ثانیه که میشه مثلا به دقیقه، هر یکیش میشه یه دقیقه دقیقاً دیگه. و این هم میشه از این داستان. حالا میام اینجا توی قسمت اسنشیال مود. اسنشیال مود هم یه کانفیگ داره، کانفیگ خیلی ساده داره که زیاد مهم نیست روش مانور بدید، واقعا هیچ نیازی اصلا نیست. مثلا روی اسنشیال مود قدیمی یه سری سورس ها اصلا کلا بیسشون اسنشیال موده و اون دیگه کاملا کانفیگ نیاز داره که اونم بهتون یاد. یه ESX ایدنتیتی هم هست که کانفیگ داره که اونم ترجمه توش هیچی نیست به جز لوکال یا همون زبان که شما اینجا چند مدل زبان داری. اینجا زدی مثلا EN، میای EN میبینی کل چیزایی که اینجا نوشته شده، کل ترنسلیت ها رو میتونی اینجا راحت ببینی واسه خودت. بچه‌ها مرسی از اینکه این ویدیو رو دیدید. یادتون نره که لایک کنید، کامنت بذارید، سابم کنید. ایده‌هاتونم لطفاً توی دیسکورد یا اینستا واسه من بفرستید، حتما میبینم و حتما کمکتون میکنم ان شاءالله که بهتر کنید. و میخوامتون خیلی زیاد فعلا بذارید اینجا بجا کنم فعلا Talking about changing energy. رپ کردن مردم فکر میکنن ساده است، دستم میندازم بعدم فکر میکنن گاون و من سریالی وارم مارم. اگه داشته باشی کارم حالا واژه بازی دارم، شم روشن میکنم.